قاعده 57 توحید و شرک در وقفیات را بدانیم. وقفیات چی هسته؟ وقفی هست که وقف در لغت به معنای حبس است. یک چیز رو شما حبس میکنین، این رو وقف کردم، حبسش کردم، استادش کردم. همین توقف که میگنه استاد، این به معنای حبس کردن و استاد کردن و منع کردن و اینی است. و در اصطلاح وقف نمودن مال به خاطر معبودی که او به او عقیده داره. وقف نمودن مال به خاطر کی است؟ معبودی که او به او عقیده داره. این تعریف وقف است. مثلا یک کسی چی میکنه؟ یک کسی زمین خدا، یک کسی مال خدا، یک کسی حیوان خدا وقف میکنه. اینا دو قسم وقف است. وقف توحیدی هست و وقف شرکی. وقف توحیدی کدام یکی است؟ وقف توحیدی است که یک نفر یک مال خدا به خاطر منفعت عام مردم چی میکنه؟ وقف میکنه. یک کسی شما میگین که پدرم از سه بسوز زمین خدا به خاطر مسجد چی کرد؟ وقف کرد. یک کس دیگه میگه والا فلانی آجی صاحب یک 40 جلد قرآن شریف آورد در مسجد گذاشت که مردم از استفاده چی کنن؟ عامه بکنه. بگه کی در این مسجد است بیرون کس نبرکت خود. یک کس دیگه مثلا اینی گوسفند را میره یا شتری را یا مال را وقف میکنن که از این مردم عام چی کنن؟ استفاده بکنن. پس این را وقف میگن که به خاطر رضایت الله میشه و در شریعت اسلامی وقف یک چی است؟ یک عبادت است. یک عبادت است. کسایی هست مثلا خانه خودم. ما در یکی از تلویزیون‌های اسلامی رفتم در کشور عربی، یک دفعه رفتم بسیار غریب بودن. مرتبه دیگه که رفتم گفت این یک آدم دیندار، گفت یک دکتر طب مسلمان که برنامه‌های ما را دید بسیار مسلمان بود. خودم رئیس تلویزیون برای ما قصه کرد، ما رو میهمان کرد، گفت که ما 2 دفعه میهمانشان شدیم. یک دفعه رفتیم که بسیار تلویزیونی که خشره، بسیار امکاناتشان خراب و تاقایش کونه خراب بود. دیگه دفعه رفتیم که یک تعمیری بسیار لوکس و تاقای بسیار کلان و برنامه‌شون بسیار خوبش. باز ما پرسان کردم، باز را خودشان برای ما قصه کردن، گفت قبلا ما بسیار وضعیت ما خراب بود، لکن وقتی که برنامه اسلامی رو نشر میکردیم یک دکتر مسلمان گفت آمد و یک شفاخانه بسیار کلان داشت. سعی کنید سبحان الله ایمان که یک نفر الله برش بده. گفت دکتر طب بود، گفت شفاخانه داشت، دفترش بود، دفتر شخصیش بود. این بود گفت این دفتر ما، گفت یک روز که آمد که این دفتر ما رو سعی کرد، گفت سبحان الله شما اینقدر اسلام نشر میکنین با این اندازه اتاق خراب و امکانات خراب. میگه گفت که رئیس دفتر خود زنگ زد که رئیس دفتر جان از دفتر ما فقط میری در فلانی منطقه کدام تعمیری دیگه داشته اونجا انتقال میکنین و اینمی شفاخانه مکمل ما چیزی دفاتر مرا و شعبات مرا و کل ازیره بغیر از وسایل مسلکی که مثلا وسایل اداری هست، کاغذ و قلم گپا، اینیا را میبری دیگه کلش بر از جا میگذاری. گفت رفتیم صاحب کاوچا چیندگی، فرشا خوب رحمت الله سلماری هم ماندگی، گفت میره مجهز بر ما داد، گفت بگین به خاطر نشر اسلام شما چی کنین؟ ایره وقف میگه. اینال هر برنامه‌ای که نشر میشه صحیح نه؟ بعضی کساس خوب 4 منزله داره، 5 منزله داره، اتاقای بسیار کلان داره. در یک اتاق 6 اتاق دیگه بیکار است. تا صبح 2 اتاقا شیطان خو است. اگه 2 تا اتاق دولید باشه در یک اتاقش خو میکنی، 6 تا دیگه بیکار است. در 6 تا دیگه تا صبح شیطانای جنی آمدن خرفش خو هستن. این خبر نداره و خوشحال است که الله سبحانه من خوب هوشیار است. اما این دکتری کاری که کرده در روز قیامت الله برزید سیکنه. اگر یک نفر توسط از این برنامه از این هدایت میشه به هر ذره بر از این ثواب میشه همون دکتر بمره، لکن تا روزی که این مال از در راه الله مصرف میشه از او استفاده میشه بر از این اجر داده میشه. سبحان الله دفتر اعمال از این بسته نمیشه. پس اینی وقف توحیدی هست که تو به خاطر یک مسجد، به خاطر یک مدرسه، به خاطر یک مرکز اسلامی متوجه هستیم. ما این قسمی نفرات افغانستان نداریم. ما اگر انتشارات است که درسای ما رو ثبت میکنن یک 10 سال خو میشه. دمی 10 سال در خانه کرایی. باز ما چی میکنیم؟ میریم پردا میخریم. حالا یک درس 3 روز صبح من اینجا درس دارم عقیده،
قواعد اعتقادی. با 3 روز دیگه من در چیز در زارم انتشارات روزای چهارشنبه، دوشنبه و سه شنبه، چهارشنبه همراه شما هستم، روزای شنبه و یک شنبه پنج شنبه اینجا در انتشارات. دیواراش بسیار خراب است. باز ما چی کردیم؟ چند متر تکه آوردیم 4 طرف از اون، اما تکه را میخ کردیم. قرار اونجا میشیم درس خدا میدیم. لکن اتاقی است که صاحب از بالا هم خاک میریزن، از این بغلش هم تک و دیگه چی میکنه؟ صاحب خانه که است باز اتاق خدا گاهی می این دیوارش سوراخ میکنه، چی میکنه دیگه. هر روز که بیاید انتشارات ما تق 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 دم گلکاری است و بزرگکاری است. مگر چی میکنیم؟ مجبوریت است اموجه دم اولی کپ کنه گزاره میکنیم، درس میگیم الحمدلله مثلا چیزی. اینا لکن در کشورهای عربی بازی قسمی نیست. باز اونجا اگر بعضی تجارایش خوب پخته عیاش است، بعضی تجارایش باز خوب پخته دیندار است. باز اون عیاشش خوب عیاشی میکنه، باز دیندارش باز هم تو یگان تجار دیندار داره که یک دفعه میزه مال خدا مثل ابوبکر صدیق کل مال خدا در راه الله صدقه میکنه. این تو مردم هم دارن، حالا است. اما در افغانستان که از بیچاره تجار است، چی میکنه تجار؟ در روز خیرات خود خدا در شرک مبتلا میکنه. این تجار دو پیازه و پلو و قابلی و ترا پخته میکنه، بازو تجارهای دیگر خبر میکنه. بازو تجار دیگر که بابیش مرد بازو خیرات میکنه با او تجارهای چی دیگر. باز آخر که شد دیگه خوب که دو پیازه را خوردن، خدا خیراتش قبول کنه. چی خیرات کنه؟ این کلش تجار بخشی کرده. دادان دروازه خودم خوب یک آدم چاق کٹا متعصب خراب استاد میکنه، غریب آمد، فقیر آمد، بیوه آمد، یتیم آمد که تو سوتا چوب بدوانه. او کسی که مستحق است که تو سوتا چوب میدوانن و او کسی که مستحق نیست بر از او کارت روان میکنه. باز روز قیامت یا از رحمت الله محروم هستن. متاسفانه اینی وقفیاتش. خب به هر صورت وقف شرکی کدام وقفه میگه که یک کس مال خود به خاطر تقرب به غیر الله به مخلوق چی کنه؟ وقف کنه. صاحب رحیق مختوم میگه از جمله تقرب به بت‌ها در عصر جاهلیت این بود که سهم از خوردنی ها و نوشیدنی ها و سهم از دسترنج کشاورزی و چارپایان خود را به بت‌ها و سهم کمی هم برای الله اختصاص می‌کنه. که شرک این قدر غذایم برای بت، این قدر نانم برای بت، این قدر خوراکم برای بت، صحیح نه؟ یک کمکش باز برای کی؟ برای الله. مثل که ما و شما یکان وقت ببینید با جاهلیت دوباره پس آمده میرن. حالا بسیاری کسا رو سعی کنی اما برای قبرها زیارت ها که بری قالینای لکس فرش کردن، توقش سعی کنی تکه زری، خود مرده را که سعی کنی قبر را که چی سمت و چقدر لکس و چقدر کاشی کاری شدن. این کلش برای چی شد؟ برای قبر شد. باز وقتی که بگی صدقه برای الله بده، میتونم با سیل میکنم باش بالا پشم نه ولی هنوز پیوند نخورده. باز که خوب کونه شد، تکت تکه شد، بازی رو میگم این کرتیگه که کونه و تکت تکه است که برای ما قابل استفاده نیست، بازی رو چی میکنن؟ این برای الله باشه. این حالی ای عادت جاهل. و جعلوا لله مما ذرع من الحرث والانعام نصیبا فقالوا هذا لله بزعمهم و هذا لشرکائنا. میگه یا گرفتن از اون حاصلات خود از هر چی که بود یا وقف میکردن، باز یک قسمت از این میگفتن ای برای الله باشه و یک قسمت دیگه به شریکان الله العیاذ بالله که بت‌ها بود. برای زنا مردمای عصر جاهلیت ای وقفه میکردن. سوره انعام آیت 136 است. و قالوا هذه الانعام، متوجه هستین؟ و قالوا هذه انعام و حرث حجر، میگفتن اینی انعام حیوانات انعام میگفتن و حرث کشزار و زراعت و زمین زراعتی و یا حاصلات زراعتی را میگفتن اینمی زمین ما و اینی چند دانه شتر ما. حجر است میگفی لا یطعمها الا من نشاء. این کس شما غرض گرفتن نمیتونن به زعمهم میفیره هر کس خورده نمیتونه. و انعام یک تعداد میگفت مثلا شتر میگفت شتر که از شیرش به خاطر بتم باشه ایلاش میدادن.
یک تعداد شترهای دیگر هم میگفتن که و انعام حرم ظهورها، بعضی از حیوانات هیچ متعاضد اعلام میکردن، میگفتن این چی است؟ لا یذکرون اسم الله علیها افتراء علیه، یا را اعلام میدادن حرم و انعام لا یذکرون اسم الله علیها. چند قسم مشکل داشتن. یکی از این مشکلاتشون که به حساب وقف تعلق میگیرن، انعام حرمت ظهورها، یک تعداد حیوانات بود که میگفت سر از این حیوانات، سر از این کس شتر سوار شده نمیتونه. یارم اعلام میکردن در دشتا، میگفت ما وقت بدیم به نام بت‌های خود. فهمیدی یعنی؟ پس این که از غرض نمیگه. مثل که حال گوها در هندوستان است، دمیون که بری صاحب گوامو تو بیکار دمیون سرکا میگردن، هیچ کس غرضش نمیگیره، در هتل داخل میشه، در شفخانه داخل میشه، راه را بند میکنه، اونم چه قرار میگردن. پرسانش کنی بگه که یہ کیا ہے؟ میگه فی تو بگوان کی هی بگوان. خودش از گشنگی میمره، چیز گوا بیکار میگردن. میگه با خدازدگان ستیزه مکن که خدازدگان را خدا زده است. سعید ابن مسیب رحمت الله علیه میگه این حیوانات و بت‌هایشان اختصاص میافت. گویند عمرو ابن لحی اولین کسی بود که این گونه حیوانات را رها کرد. عمرو ابن لحی اولین کسی بود که اون بت هبل آورد و او خبیث اولین نفر بود که اینمی چیزا را چی کرد؟ رواج داد در بین مردم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.